اگه بهت بگم که جهان بر اساس یک قانون پنهان کار میکنه، قانونی که قرنهاست عده‌ای ازش خبر دارن اما ترجیح میدن درباره‌اش سکوت کنن، هنوزم فکر میکنی همه چیز تصادفیه؟ در دنیایی که هر روز بیشتر و سریعتر به سمت مادیگرایی میره، جستجوی دانشی عمیق، دانشی که از مرزهای واقعیت فیزیکی عبور میکنه، از همیشه ضروری تر شده. انسان از قدیم دنبال جواب بوده. جواب درباره معنای چیزها، معنای زندگی و معنای جهان. اما این جوابها اغلب فرار بودن و در طول قرنها گم شدن. با اینکه نیاکان ما خیلی از این مفاهیم رو شناخته بودن و حتی به شکل‌هایی در زندگیشون به کار می‌بردن، بین همه کسایی که دنبال دانش پنهان بودن، یک نام همیشه پررنگه: روزاکروشیان ها، نگهبانان نوعی حکمت که انگار محدود به زمان و مکان نیست. اما سوال اینه که روزاکروشیان ها دقیقاً چی میدونن؟ چی رو پنهان میکنن؟ این پرسش ها قرنها ذهن بشر رو درگیر کرده، چون خود روزاکروشیان ها درباره آموزشاشون خیلی محتاط و کم حرف بودن و همین فضای رازآلود اطرافشون رو بیشتر کرده. حتی ریشه و آغاز فلسفه روزاکروشیان همیشه در حاله از ابهام بوده. بعضی روایت ها میگن اینها یک انجمن سری بودن که در مصر باستان شکل گرفته، گروهی که گفته میشه دانش باطنی رو قرنها حفظ کرده و نسل به نسل منتقل کردن تا به امروز رسیده. چیزی که با اطمینان میدونیم اینه که فلسفه روزاکروشیان ها روی یک ایده مرکزی ایستاده: وحدت جهان هستی. اونها باور دارن همه چیز به هم وصله، هیچ چیز جدا از بقیه نیست و انسان میتونه با فهمیدن همین پیوندها و همین وحدت به نوع بیداری و روشن شدگی معنوی برسه. این نگاه کلی‌گر برای کسی که دنبال درک عمیق‌تر از واقعیت هست خیلی جذابه، چون اگر همه چیز به هم وصل و متصل باشه، یعنی همه ما فقط یک موجود جدا و تنها نیستیم. ما بخشی از سیستم بزرگتر و یک حقیقت بزرگتر هستیم. حالا یک لحظه تصور کن واقعیتی که هر روز ما میبینیم و حس میکنیم فقط نوک کوه یخ باشه و در عمق ناشناخته ها جواب بنیادی ترین سوالا خوابیده باشه. سوالایی درباره خود هستی. روزاکروشیانا میگن راز جهان یک معمای دست نیافتنی نیست، یک پازله. اما برای همه نیست، برای کسایی که حاضر باشن به عمق برن، داخل جریان تفکر و رمز آلود بشن. تو این ویدیو ما میخوایم وارد همین فضا بشیم و کد کیهانی رو بررسی کنیم که گفته میشه روزاکروشیانا اونو رمزگشایی کردن. روزاکروشیانا یک محول باطنی هستند که در اروپا در قرن 17 ظاهر شدن. اعضای این محفل باور دارن یک علم پنهان وجود داره که میتونه انسان رو به روشن شدگی معنوی برسونه. از نگاه اونها کلید درک رازهای جهان در یک پیوند مقدسه، پیوند بین سه نوع دانش: دانش معنوی، دانش علمی و دانش فلسفی. این سگانه مثل یک عدسی ویژه عمل میکنه، عدسی که میتونه حقیقتهای پنهان رو آشکار کنه، حقیقتهایی که فراتر از فهم معمول و روزمره ما قرار دارن. در قلب این سیستم فکری یک اصل مهم وجود داره که بهش میگن اصل تتابع، همون اصلی که با یک عبارت معروف شناخته میشه: as above so below. اون چیزی که در بالا هست در پایین هم هست، همون گونی که در درون هست بیرون هم همون جوریه: as within so without. این ایده ریشه در فلسفه هرمسی داره، یک سنت باستانی و عرفانی. مفهومش اینه که بین سطوح مختلف هستی یک هماهنگی عمیق وجود داره، یعنی در لایه‌های مختلف واقعیت شباهت‌ها و رابطه‌هایی هست و چیزی که در این سطح اتفاق میفته
در سطح دیگه بازتاب میکنه. روزا کوروشیانا میگن فهمیدن این قانون برای خودآگاهی روشن شدگی ضروریه، چون وقتی تطابق رو بشناسی میتونی به خود واقعی نزدیکتر بشی و ارتباطت رو با کل جهان بهتر بفهمی. یکی از مهمترین نتیجه‌های اصل تطابق مفهوم جهان بزرگ و جهان کوچیکه. جهان بزرگ همون نظم کیهانیه، از کهکشان‌ها و اجرام آسمانی گرفته تا قوانین پنهانی که همه چیز رو اداره میکنه. در این نگاه جهان بزرگ نماینده یک واقعیت وسیع‌تره که فراتر از فرد میره. اما جهان کوچیک یعنی انسان، یعنی فردیت، انسانی که مثل یک نسخه کوچیک از جهان در نظر گرفته میشه. یعنی هر آدمی درون خودش یک بازنمای مینیاتوری از جهان رو حمل میکنه با همون عناصر و همون اصول بنیادی. این ایده که انسان بازتاب جهانه یک محور اصلی در فلسفه روزاکروشیانیه. اونا باور دارن بین جنبه‌های مختلف وجود انسان و جنبه‌های مختلف جهان تطابق‌هایی هست. یعنی چیزهایی درون ما هست که با چیزهایی در بیرون، در کیهان و در طبیعت هم ریشه و هم الگو هستند. در کتاب سال 1910 رادولف استاینر با عنوان جهان بزرگ و جهان کوچک مسیرهای رشد درونی مختلفی شرح داده شده. مسیرهایی که از این دو آستانه عبور میکنن و به دگرگونی انرژی‌های روح انسان منجر میشن، تا جایی که این انرژی‌ها مثل اندام‌های ادراکی معنوی عمل میکنن. استاینر روی ارتباط عمیق انسان و جهان بزرگ تاکید میکنه. اما از نگاه او جهان بزرگ فقط کیهان فیزیکی ما نیست. جهان بزرگ شامل قلمروهای پنهان زیادیه، مثل جهان عناصر و جهان کهن الگوها که پدیده‌های بیرونی و حتی شکل فیزیکی ما رو پایه‌ریزی میکنن. برای مثال بدن انسان یک قسمی از جهان فیزیکیه. 4 عنصر خاک، آب، هوا و آتش در بدن ما حضور دارن، همونطور که در جهان حضور دارن. ذهن انسان هم یک قسمی از جهان ذهنی در نظر گرفته میشه و لایه‌های مختلف ذهن هوشیار، ذهن نیمه هوشیار و ذهن ناهوشیار با لایه‌های مختلف واقعیت ذهنی در تطابق هستند. و در نهایت روح انسان یک قسمتی از جهان معنویه. روح همون نقطه اتصال انسان به سورس به حساب میاد و در تطابق با روح جهان قرار میگیره. وقتی انسان تطابق بین دنیای بزرگ و دنیای کوچیک رو بفهمه، میتونه راحت‌تر با خود واقعیش ارتباط برقرار کنه و خودش رو جزئی از کل جهان ببینه. همین درک باعث میشه آدم احساس کنه به چیزی بزرگتر از خودش متصل شده. حالا که ایده مرکزی این اصل رو گرفتیم، میخوایم وارد بخش عملی بشیم. نمونه‌های کاربردی از این که چطور میشه با خود حقیقی و با جهان ارتباط برقرار کرد. اولین قدم خودشناسیه. اگر واقعا میخوایم جهان رو تغییر بدیم، باید از تغییر خودمون شروع کنیم. باید احساسات، افکار و رفتارهای خودمون رو عمیق بشناسیم تا بفهمیم اعمال ما چطوری روی دنیای اطرافمون اثر میذارن. بعد میرسیم به مسئولیت پذیری شخصی. این نگاه میگه چیزهایی که در زندگی ما اتفاق میفته تا حد خیلی زیادی بازتاب انتخاب‌ها و اعمال خودمونه. پس به جای اینکه همیشه دیگران رو مقصر بدونیم، باید مسئولیت زندگیمون و تصمیممون رو قبول کنیم. یعنی به درون نگاه کنیم و ببینیم خود ما چه کاری میتونیم انجام بدیم تا شرایط تغییر کنه. بعد از اون مفهوم کیمیاگری درونی مطرح میشه. در فلسفه روزاکروشیانی کیمیاگری فقط یک ایده اسرارآمیز نیست، یک راهنمای عملی برای تغییر شخصیه. همونطور که کیمیاگران دنبال این بودن که فلزات رو به طلا تبدیل کنن، روزاکروشیان ها هم ما رو دعوت میکنن به یک سفر عمیق درونی برای خودسازی. یعنی به درون خودمون نگاه کنیم، ناخالصی های روح رو پیدا کنیم و اونها رو تبدیل به فضیلت کنیم. این یک کاربرد ملموس از اصل تطابقه.
بعد میرسیم به شفقت. اگر همه چیز در جهان به هم متصل باشه، پس باید با دیگران با احترام و مهربانی رفتار کنیم. وقتی به کسی کمک میکنیم انگار به خودمون کمک کردیم و وقتی به کسی آسیب میزنیم در واقع داریم به خودمون آسیب میزنیم، چون ما جزئی از کل هستیم، چون ما بازتاب همدیگه هستیم. موضوع بعدی آگاهی زیست محیطیه. اگر جهان بازتاب فرده و فرد هم بازتاب جهانه، پس مراقبت از محیط زیست فقط یک کار بیرونی نیست، یک کار درونیه. وقتی محیط رو آلوده میکنیم انگار خودمون رو آلوده میکنیم و وقتی از محیط مراقبت میکنیم در واقع داریم از خودمون مراقبت میکنیم. بعد میرسیم به طالع‌بینی شخصی. روزا کروشیانو از طالع‌بینی برای فهم اجرام آسمانی روی زندگی انسان استفاده میکرد. ما هم میتونیم با نگاه به الگوهای کیهانی چارت تولد شناخت دقیق‌تری از ویژگی‌های شخصی و چالش‌های احتمالیمون به دست بیاریم. این خودآگاهی از تطابق و ارتباط بین حرکت اجرام آسمانی و وجود ما میاد که میتونه مثل یک قطب‌نما به ما کمک کنه در زندگی روزمره بهترین مسیر رو پیدا کنیم و بهترین تصمیم رو بگیریم. بعد معنویت مطرح میشه. اینکه ما دنبال معنویت باشیم، چون معنویت کمک میکنه ارتباطمون با جهان رو بفهمیم. معنویت به زندگی ما معنا و هدف میده. وقتی با جهان متصل هستیم مثل اینه که با خودمون متصل هستیم و وقتی اصل تطابق رو در زندگیمون اجرا میکنیم کم کم میفهمیم که هستی مثل یک آینه بزرگه، آینه‌ای که عمیق‌ترین حقیقت‌های جهان و خود ما رو بازتاب میکنه. روزا کروشیانو با حکمت مرموز خودشون ما رو به دیدن پیوندهای پنهان دعوت میکنن، پیوندهایی که تار و پود واقعیت رو به هم میبافن و این ما رو میرسونه به یک دعوت مهم، اینکه همزمانی ها رو جدی بگیریم و در هماهنگی با ریتم های کیهانی زندگی کنیم. علاوه بر همه این نکات به نمادها و خوابهایی که در زندگیمون ظاهر میشن توجه کنیم. این نمادها و خوابها میتونن نشانه‌هایی از طرف جهان برای ما باشن. اینا مثل کلیدهایی هستن که درهای درک کیهان و خود انسان رو باز میکنن و مسیر خودشناسی و تعالی رو روشن‌تر میکنن. در فلسفه روزا کروشیانو نمادها و خوابها فقط تزیینات بصری نیستن. اونا حامل یک زبان جهانی هستن، زبانی که از محدودیت کلمات عبور میکنه. اونا مثل شاه کلیدها هستن، نوعی ارتباط غیر کلامی بین خودآگاه و ناخودآگاهمون. این نمادها مثل پیام رسانه‌های خاموش عمل میکنن، حقیقت‌هایی رو نجوا میکنن که از زبان معمول و روزمره فراتر میره. وقتی وارد لایه‌های نمادین میشیم میفهمیم هر تصویر یک دعوته به سفر درونی، دعوتی برای رمزگشایی از کدهای پنهانی کیهانی. نمادهای معروفی مثل روز و صلیب شناخته‌ترین نماده و اتصال و اتحاد بین انسان و سورس رو نشون میده، اتحاد معنویت و ماده. ستاره پنجبر نماد کلیت و کمال و هماهنگیه. خورشید نماد نور، دانش و خرده. ماه نماد شهود، تخیل و ناخودآگاهمونه. آب نماد زندگی، تولدی دوباره و پاکسازیه. آتش نماد دگرگونی، انرژی و شوره و زمین نماد ثبات، مادیت و بدن فیزیکیمونه. اگه میخوای درباره دانش پنهان بیشتر بدونی، ویدیوهای بعدی رو حتما دنبال کن.